نفسه بتيام خمين بتيام خوش كورو بيه وزيت بني زي من وزر نمشي دراسة هم نشوني لا صعب اصلا بس برا من الدور بتشيل كلا بتشيل كلا بتشيل هذا نالش وشي ما بيارم زي ما زنونا بقوم ميرن نيرن نتسل طبعا بقوم تذكري باش كوربي باو نامدي بتشيل بكوين هاي بتشيل بتشال بام نومان يتصنع تيخ نوري شو نومان لا ستة بما بس تيجي ناي تبني بشي بو تيجي نتخوا تناي كنت نيجي نشوف من هنا może باين نومان هاي سام روزة تسينو ما يسالي بزني بيتسان وايد نومان سام دوم جوهر تجربتي ها بتسيل بيوري طب بدي نمشي بتسيلت نومان همون دوره باخذ بيوري نومان تشجر بگو ستة ناراحتی ها خود ستوری بهتر آبی؟ سلامت نه مریضم قصه جوهر تام بیشتر مریضم شده میری بسه مثلا میتونم برم وای ما گفتیم ده برمون ده یه زنی بسو که همده مید بو ما یا بو هم خشته نبو اون منوی روستا هیچ چه مخوام درم نخواستنده گفتم جوهر و من نشستیم گفتم ریسپتیال گفتم بیو زن بسو مخوام زن است بسر بزن است و سیشا بیدم گفت تو یه چی بیا نامادری بیا ایشان اذیت کن نه سیشا بیدم پس چی بیدم حتی دایی ملوس شینه چلی نرفتین سرون زندگی باو تامنه و زوده بشید پیازن داشت ولی سید یه دوری داشت ولی سید منه ده انگار مچسن خاصه بیام و 16 ساله ای ده مشیرم من زندگی نخوبه و زن هم خوب زنده چه شه زندگی چه شه کرتا داری دور تا داری زندگی تا داری ای زندگی تا که باو باو میره سال مای به چرد رفته تمام قرض و بدهی بالا ورده اصلا معلوم هم اصلا سی چه چه من توی چی آوردی نازمین چی نه چه هیچ بخوالا نمود به کاری چه چردی؟ گوسن چی سوی تو چردی؟ اصلا نه یه چی که گوسن دام سه یه چی که ماشی سه یه چی هر یه چی یه چی گو چی باید یه سی بگو گفتم پیایا بو زنگی زنم بو طرف پیاشی کنم تو خود هزار تا ماشل داشتی منی خواستم خمم ماشل نه هم بیان وقت اضافه بود ولی یه توی بیام خود ولی یه توی بیام خود بخیر برامی بری تا من بچه ما چی جنو بچه نوما
مدسوین تازه درست کردی؟ تازه درسته هیچی یه بیشیم نه اما دوره با خود بیاره خن با اون نهلش بیارمش قسم مدی چردم نهلش بتیل بیارم ایگه بتیل خمین بتیل خوش کنه بیه واسه تو بری زیم منه وزور نمیشی درست هم نه نشونی ولی بچه تا باید با خود بیاوردی و زود که آبی هم تی دالی برداشت بیاوردی نهلش چون بیارم شو این قاضیت میچه استای سنی چی میره رفت همشه من ازیتی که نرتی تحمل کردم هرچی ایزه بسم سرا رفت اونه دوست آمر یعنی شامن بارونی بسم سرا ولی اقدر سارا ناشون گفتم تا برامونه بونده برداشت بیومه تم بیومه رو بچه هست میخوام تنها بیام بیومه یه توی بچه تی چی خرد بتیان منیلو بیا بتیان منیلو اما خمتر ممی الان بی بتیان هم ستایی ترون تحمل کنم ایسه چی که نورا چی خره مجبوری بره بسوزی بسازی تام نمیره تیاوانم بلش کن تو بسوزم بسازم نیترام ده بسوز نیترام تعمل قصیدی نونیت تو میگن من خود نیش ناسیش بسا تام با جویل زه بسری ایگام بعد اسمت سکنم بتیلای سخشوته نایه سامیان کار ناره مصاحب سال فقیر زیادی کنه ای چطوری خرید چطه خوشت سنه وقت تجا پیزنی بعد ناسی بده بیسوزه نمازه خب با خود بیاوری شونه بچه کسون با خود بیاوری شونه چی ندی بیارتون من گو باوشون نور بی باوشو ایگام بچه رفت این چند ماه از خبری گشت نارم ده خب برداشت بیاوری شونه اومه منی اون ازای مسارا بسی دیرمونه تیرمونه همه چیمونه برداشت برده من نمونه منم بوده توقعی با اون خدا یه 10-15 روز اومیم رفتیم تیه چیده هرچی طلب کاره تیامونه کنه پس آن رفته باید جای کار که بیاد به یه چه بده خب اصلا نمعلوم سیتی یه بالا ورده سیتی نمام چی کرده اصلا چه خرید فروش شده ماشی زمینی یکی اومد ماشیه یکی اومد حیوان همیسه یکی اومد هر یکی گیتی کرده نه پیله لامنا نانسوشو کرده ایسا باید یه بگود خب من همیشه دمای را کاری چه ایوما یه دما چه در رد هر چی شده گوشش خاموش آب نه گوشش هم خاموش تخنو به یه سری یه 10 روز باید بزنی 20 روز یه ماه با تو بیومم من ریم نبیام بیام حقیقت من گفتم خود ماشین داری دوباره بیام تیت سکنم چه خاصه چند تا بیدی؟ تازه اول زندگی تازه اول عمری خاصه تا بیدی؟ با اونی ترون تحمل کنم یه همه سختی نه به چه تا داشتی بیومه؟ ندش بیارم شو یه زد فقیری تبسه کنی؟ از فقیر یه چی کنی؟ تفسیر ناره از روزی که می دفعه چه رفته فقیر افسرده بابی عصبی آبی اصلا یه دقیقه خوبه یه دقیقه بینی یه ریسه تامونه بزنه یکم عقدهش خالی ها بود حالت عقده‌ای برش دست داره گوشیش خاموشه؟ گوشیش خاموش شده گوشی خمم ندش بیارم هیچ اصلا تو رو نشونی هاش پیدا نکردی کویندای وی گفر کجا خام برام اصلا چه رنگ خام کجا برام کجا یه بیام رفیقه اصفهان پما خود نه یه اصلو کاری چه اصفهان کاری چه هر لایه جای هر کاری بیرم بابا سا همی سر رفته یه جای کار کنی چه ناراحتی با خود طلب کار بیاندم در این ما و دست طلب کار فرار چیدیم رفتیم یه کلبه دور روستا من یه روستایی نه برق داره نه گاز داره یه رای مهیمه یعنی چند روز چی بارون می همش یخزهی و سرما بچه لونگ نداره منش بیارم شو بچه نه خب میرم یه ادام بیارم شو برام بچه نبود خب میرم بیارم شو یعنی سی بچه کی تو من دنی ترام تعامل کنم ولی اصلا این کار قیابی برم قیابی تلق مبوم برم
يا بنت لا مالوس راسا اصل ما كان مالوس بقمان مس جولم خان دمكو وای به تعمی خیلی مثل بخیا بود میرم درخواست لاقی میرم بتشيل فهم قانون بايخمه ما بتشيل يتربد بعد خسيمو التالي بويام قالي بافي همت زيما خوندونا قالي بافي كنا يتما بتشيلهم خرس بتشيل مدرا اصلا يانتي تانچ بقوم بيانتي هیچ تا تزمینی روزنا طلاق نمیست چطوری سی کارک با من مجبورم طلاق نبستن مثلا میره منی من میخوام ما سرخشی هم طلاقی بود تازه سه عقل اینا همون گفتین با میشوی کم گفتم مثلا عقل میرسی چی میشی چردم من 16 سالم بی چند 17 سالم بی چند سالم بی دیمشی کاش ایسبیه برای پا میخوام فش کنی آیده بری ببین چه نون درست که خود بخواه اقلا یه برامه بابا سایت تمامی بری یه فشی یه کمی پس انداز دارم ماشین خب بچه لرداش مجاوه اسماعیل لرداش رفت اون ماشین فروتم هم یه 200 ساعت من هم خوب باو نه 200 ساعت منه من در 200 ساعت منه باو به کارابی نیتو اصلا میلیاردم زی بالا ای بده ای عملی چه یاندم داری ما هیران مده وریسم و شو چه داریم؟ من چه داریم؟ صفته هم چه صفته باید دارم عطیراش ناشون خدم سمی خوری همه چی درست شد ولی در باید دست منیستک دست بشینی هی بچه تا کنی زندگی تا کنی با محمدی نه دارم تعامل کنم بجاز این خسینه چیزی اذیت میکنه دنی دارم تعاملش کنم هرچی تعاملش یادم بس ده از هونه رو بس منشه با هرچی فشه کنم دنی ترام رمزه کنم باید اطلاق مبتنا خیابی رئی ترام اطلاق مبتنا لئی سال ما آبید میره بکشه برا شرطة بتبرا برا من بتشيلك كله بتشيلك كله بتشيلك هذا برا بتشيلك إذا بتشيلك تمون لويز عادي برا أنتوا بيا لو خاشتك نو برا بتشيلك تزافكو بتشيلك تسمع شو رابطه بتسيت انت بتسليت يسد بتل تقعد لازم دارم برا يسد برا شوابي بتسل تزاف برا رزي فيش راه مسيرات Sigautam bom panama. Meu cama de bom pão. Isso não se não cobra. Me tirar chuta na nada.